امروز یک جدول ساده را کار میکنیم. شماره است، شماره مسلسل، اسم جنس است، بخش خریداری است، قیمت جنس است و تعدادش است، مجموع قیمت، فیصدی مفاد، مقدار مفاد و قیمت فروش جنس. خب کامپیوتر است. کامپیوتر لپتاپ است، کامپیوتر دسکتاپ است، ماوس است، کیبورد است، پرنتر است، لاود سپیکر است، و به شکل فلش 8 جی بی است، فلش 16 جی بی است، و مانیتور است، LCD البته، و مثلا CD روم باشه، CD روم سایبان. کامپیوتر لپتاپ است، مثلا $12,000 گرفتیم. دسکتاپ 4,500، ماوس 80 افغانی، کیبورد 150 افغانی، پرنتر 7,500، میشه از این قسمت آمده و علامت نمبر، کاما، دو علامت نمبر، فاصله 1 تایپ کنیم. اوکی. کلش افغانی شاوایدش وسط باشم و میشه جدول انتخاب کرد. یک باردر بتیم برش. اینجا تعدادشان، میگم مجموع قیمتش، میگم فیصدی مفادش، بیست دانه، 12 مساوی. میشه از پرودکت کار بگیریم. میشه ساده ستاره، قیمت جنس، ستاره یعنی ضرب تعداد جنس. انتر. ضرب تعداد جنس. انتر. و این انتخاب کرده، با این کش میگیریم و این یک خانهش انتخاب کرده. میشه کلش انتخاب کنیم یا یگان خانهش انتخاب کنیم. بگیم فرمت انتر. از این انتقال بکنه بالای یا افغانی رو بخواد واحدش رو بگیره. و فیصدی مفاد 10%، دیگه میگیریم 8%. خب دسکتاپ ها کم فروخته میشه، 15% مفاد. و
همه مساوی مقدارش میخوایم پیدا بکنیم چقدر فایده میکنه فیصدی مفاد ضرب در قیمت فی جنس تقسیم بر 100 فیصدی مفاد ضرب در قیمت جنس میگیریم تقسیم بر 100 میگیریم حالی رای پایین کش میکنیم ببین درصد 12200 میشه و مجموع قیمت فروش قسم پیدا میکنیم مساوی یعنی قیمت جنس جمع مقدار مفاد و ایران پایین کش میکنیم وسط باشه فارمت در اینی هم واید دیگه میرم در وسط میریم فیصدی را حال من بالا موضوعی که چرا یه علامه فیصدی نداره اگر علامه فیصدی بودیم بر چی تفاوتی با وجود میاد خب یک مورد که باید متوجه باشیم باید بخاطر علامه فیصدی نداره تا باید فهمیم که با فیصدی و بدون فیصدی چی تفاوت وجود میاد ما یه بار در پالی از یک علامه فیصدی اضافه میکنیم شفت 5 وقت فیصدی دادیم باز تقسیم بر 100 نمیشه این بار تمام ازنا چی داره؟ فیصدی داره می اشتباهش 12 افغانی 7 افغانی فایده نه در حقیقت در اکثر 12 افغانی نمیشه پس فرمول در اینجا چی میشه تغییر میکنه یعنی میگه گفتیم مساوی فیصدی یا خرید ضرب فیصدی ضرب خیلی مهم نیست دو طرف یک چیز ضرب فرق نمیکنه چی اولی رو انتخاب کنیم بازی یا اولی رو انتخاب کنیم بازی ضرب چی میگیریم قیمت جنس قبلا تقسیم بر 100 میکردیم حالا تقسیم بر 100 نمیکنیم مستقیم انتخاب میکنیم اگر میره پایین کش کنیم باید ببینیم هم جواب بالا رو بر ما بده 218 144 38 28 این تمام قیمت پس باید بفهمیم که در صورت علامه فیصدی بوده میانتیم در اینجا فرمول فرق میکنه این مستقیم فیصدی ضرب مقدار میشه اما در اینجا باز فیصدی ضرب مقدار تقسیم بر 100 میشه علامه که داشت خودش علامه وانه تقسیم بر 100 است باز وقت از تقسیم بر 100 استفاده نکنیم چون 100% یعنی بر 100 مانند و همین بالا از اینکه چرا فیصدی در اینجا زیاد گرفتیم در اینجا کم گرفتیم چون هر قدر جنس قیمت‌تر باشه با فیصدی کم فایده زیاد کرده میتونیم و هر قدر جنس ارزان‌تر باشه با فیصدی زیاد هم فایده کرده نمیتونیم مثلا ما یک جنس می‌خریم 100 افغانی اگه 110% فایده کنیم چقدر مفاد می‌گیریم 10 افغانی اما اگه یک جنس ما می‌خریم 1 لک افغانی یعنی 100,000 افغانی اگه 110% مفاد کنیم چقدر فایده می‌گیریم 10,000 بسیار پول است برای ما اگر روزانه از اون جنس در روزی چی که اگر ما در یک هفته یک دانه بفروشیم بر ما مثلا کفایت میکنه در 4 هفته 40,000 روپیه میشه در یک ماه اما اگر یک جنسی که 100 افغانی گرفتیم اگر از اون روزی ما 10 دانه بفروشیم میبینیم که اون 100 افغانی 10 افغانی 100 افغانی بر ما مفاد نمیمونه با اون خاطر جنسی که ارزان باشه مفاد زیاد مونده میشه مثلا یک مثال بسیار ساده ما یک به طور مثال کسایی که قبلا دوگانه داشتن یک قوطی ساجق می گرفتن 100 عدد می بود داخلش او را می گرفتن به 60 افغانی یا می گرفتن 50 افغانی یعنی نیم رو برش تمام میشه او میفروخت او را 1 افغانی پس چقدر فایده میکرد 100%. چرا چون جنس بسیار ارزان بود مفاد بیشتر مجبور بود میکرد یا مثلا یک جنس هم میخریدن مثلا جالی گیس برشان تمام میشد 3 افغانی او را میفروختن به 5 افغانی پس در اونجا چقدر فایده میکرد در اینجا این شخص از 3 افغانی تا با 5 افغانی اگر ما ببینیم فایده از این یعنی از خب اگر 3 باشه و این 5 فروخته شوه دیگه تقریبا ما تفاوتی که در اینجا میبینیم در 3 5 میشه در 6 با 10 میشه
این تقریبا 40% مفاد میکنه دیگه هر جنس. این همیشه باید مفاد است که هر جنس ارزان‌تر باشه و مجبور هستیم مفاد سر از او زیادتر کنیم. و هر جنس قیمت‌تر باشه ما میتونیم مفاد سر از او کمتر کنیم.